سلام سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ خسته نباشید. تقریبا فصل 14 کتاب فیزیک هشتم رو تمام کردیم. یه سری از مطالب باقی مونده بود که بسیار مهم بود. گفتم اینا رو توی ویدیو براتون جمع بندی کنم که دیگه خیالتون کاملا از این فصل راحت بشه و همه مطالب این فصل رو خوب یاد گرفته باشید. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنین ممنونم. اگه زنگوله رو نزدید حتما بزنین، لطف میکنین. مرسی. چه مباحثی رو امروز میخوایم بگیم بچه ها؟ یکی دوران پرتو تابش رو میخوایم بگیم و بعد دوران آینه تخت رو بگیم و بعد راجع به میدان دید صحبت کنیم و مقایسه کنیم میدان دید آینه ها رو با هم دیگه. یه سوال هم که خیلی وقتا توی تستا و توی امتحانا میاد براتون نوشتم که میخوایم راجع به تصویر ساعت در آینه با هم حل کنیم که هر چیزی توی این فصل مونده رو به شما کامل گفته باشم. شما ایشالا استفاده کنید از این ویدیو و نتیجه خوبی بگیرید. خب بریم ببینیم چی میگه دوران پرتو تابش اصلا یعنی چی. اگه یادتون باشه از ویدیوهای قبلی ما میگفتیم هر پرتو تابشی که به آینه تخت برسه حتما طبق قوانین بازتاب برمیگرده. طبق قوانین بازتاب برمیگرده یعنی اینکه تحت هر زاویه‌ای که این پرتو بتابه، مثلا فرض کنین اگر اینجا زاویه تابش من آی هر عددی مثل 60 مثل 70 80 هر چی که هست، بازتابش شما با همون زاویه داره چی میشه؟ اتفاق میفته. قوانین بازتاب میگفت همیشه پرتو تابش بازتاب و خط عمود هر سه در یک صفن، همیشه زاویه تابش و بازتابش با هم برابرن. حالا سوال ما اینه، اصلا درس ما داره اینو میگه اگر آینه رو فیکس و ثابت در نظر بگیرید، بیای پرتو تابش تو دوران بدی. یعنی چی بچه ها دوران بدیم؟ یعنی اگر پرتو داشته با زاویه مثلا 60 میتابیده، فرض کنین آیا شما 60 بوده، آلفا به اندازه مثلا 30، اینا هر عددی میتونه باشه، دوران پیدا کرده خلاف جهت عقربه های ساعت. و حالا من میخوام ببینم که بعد از این دورانش که به اندازه 30 درجه نسبت به عقربه های ساعت در خلاف جهت تابی حالا چجوری بازتاب میکنه. بچه ها یه نکته خیلی مهم اینجا داریم. اون میگه که اگر آینه ثابت باشه، هر اندازه که شما زاویه تابشتون رو دوران بدین، زاویه بازتابش هم به همون اندازه دوران میکنه. اما اون نکته خیلی مهمه چیه؟ میگه شما اگر در جهت عقربه ساعت، یعنی اینجا خلاف عقربه ساعت، پرتو تابشتو دوران دادی، پرتو بازتابش جهتش مخالف این میشه. یعنی اینجا که پاد ساعتگرد بود، حالا پرتو بازتاب شما حتما ساعتگرد ولی به همون اندازه آلفا تغییر میکنه. پس این میشه پرتو چی بچه ها؟ بازتاب. یعنی الان دوباره تابش و بازتابش شما حتما از قوانین بازتاب پیروی میکنه. یعنی بازم آی و آرتون برابره. فرض کنین من اینجا 60 بود، 30 درجه هم اضافه کردم کل این. البته 30 نباید باشه، کمتر باشه که 90 نشه، مثلا 20 باشه. این ورم دوباره 60 با 20 جمع بشه میشه چی بچه ها؟ 80 درجه. باز آی و آرمون هر دو طرف مساوی 80. پس وقتی من پرتو تابش رو به اندازه زاویه آلفا مثلا 20 درجه در خلاف جهت عقربه ساعت پاد ساعتگرد دوران دادم، چی شد؟ پرتو بازتابشم هم به همون اندازه 20 درجه ولی این دفعه در جهت عقربه های ساعت یا ساعتگرد دوران پیدا کرد. فهمیدیم نکته مهم اینه اگه آینه ثابت باشه، دوران پرتو تابش و پرتو بازتابش یکسانه اما جهتهاش با هم متفاوته. 20 درجه 20 درجه، پاد ساعتگرد. این از این. اگر اینو خوب یاد گرفته باشید حالا میتونیم بریم راجع به دوران آینه صحبت کنیم.
دوران آینه چی میگه؟ میگه این دفعه پرتو تابش تو ثابت بذار بمونه. یعنی اگه مثلا اینجا یه لیزره یا چراغ قوه است، هرچی هست ثابت بمونه، ولی شما بیا آینه تو این دفعه دوران بده. یعنی آینه ای که مثلا نور داره بهش میتابه، من این دفعه چیکار کردم؟ دورانش دادم. اگه دقت کنین تو شکل من میبینیم دوران ما ساعتگرد داره اتفاق میفته، یعنی به سمت عقربه، حرکت عقربه های ساعت. فرض کنیم که پرتو ما به این اندازه یعنی آینه ما به این اندازه دوران کرد. حالا خود آینه در حالت یک اگه اسمشو بذارم، پرتو که تابیده طبق قوانین بازتاب برگشته، اینم خط عمودشه. یعنی بچه اینجا اگه این آیه اینم آره، حتما آیه آره اولیه‌مون طبق قوانین بازتاب با هم برابر. سختی کار تو دوران آینه اینه که بچه‌ها وقتی شما آینه رو دوران میدین، خط عمودتون هم دوران میکنه. ولی تو بالایی چون آینه ثابت بود، ببینید خط عمود من یه دونه بیشتر نکشیدم، چون نقطه تابشمون و آینه ما ثابته. پس اینجا آینه من چون داره دوران میکنه میچرخه، خط عمود من مطابق با اون به همون اندازه چی میشه بچه‌ها؟ دوران میکنه. یعنی حالا زاویه تابش شما اینقدر بزرگ شد، یعنی شد آیه به علاوه چی بچه‌ها؟ آلفا. پس حتما بازتابش شما باید به همین اندازه چی بشه؟ زیاد بشه. و به همین دلیل پرتو بازتابشتون بچه‌ها نسبت به دوران آینه 2 برابر جابجا میشه، چون یه بار زاویه تابشتون بزرگتر شده و یه دوره دیگه بازتابشتون. به این دلیل پرتو بازتابشی که میخواد رسم بشه بچه‌ها به این ترتیبه، به اندازه 2 آلفا دوران میکنه، بزرگ میشه و بعد به این ترتیب چی میشه بچه‌ها؟ از این خارج میشه. اگه این آلفا بود، این میشه چی بچه‌ها؟ 2 آلفا. و این حالا میشه بازتابش جدیدمون. پس بگیم چی گفتیم؟ گفتیم اگر آینه این دفعه ثابت نباشه، چی ثابت باشه؟ پرتو تابش. آینه رو که دوران بدین، به هر اندازه‌ای که آینه رو دوران میدی، پرتو بازتابش 2 برابر دوران میکنه، 2 آلفا زیاد میشه اندازش. و اینکه در این حالت خط عمود ما هم داره چی میشه بچه‌ها؟ دوران میکنه. و نکته مهم اینه که چون این در جهت عقربه های ساعت بود، اینم در جهت عقربه های ساعته، پس نتیجه میگیریم اگر آینه رو حرکت بدیم و پرتو تابشمون ثابت باشه، پرتو بازتابش ما در همون جهت دوران میکنه، ولی 2 برابر. تو بالایی جهتش عوض میشد، اندازه ها برابر بود. اینجا چون آینه حرکت میکنه، زاویه 2 برابر میشه، اما جهت ها ثابت میمونه. حالا مثلا میتونیم مثال بزنیم دوباره. این اگر مثلا 60، حالا 60 رو کمتر بذارم، اینو مثلا بذاریم 40، اینم میشه 40. فرض کنید آلفا 20 باشه، 2 آلفا شما میشه 40. ببینید زاویه تابش شما این دفعه شده چقدر؟ 40 به علاوه 20 60. اینم چون 2 آلفا دوران میکنه، حتما زاویه بازتابش جدید شما میشه چی؟ 60. اینو نیازه که حتما بچه چند بار شکلش رو بکشید. یه مقداری گفتم چون خط عمود هم دوران پیدا میکنه، کشیدن این شکل سخته. حتما رنگی با رنگ‌های مختلف، مثلا آینه در حالت 1، آینه در حالت 2، N1 N2 آلفا به علاوه یه آلفای دیگه میشه 2 آلفا. حتما این شکلی تمرین کنیم که خوب اینو یاد بگیریم. اما آخرین مطلب امروزمون میگه میدان دید آینه ها چیه؟ البته آخری که نیست، فقط راجع به درسش. میدان دید بچه‌ها فضاییه که شما پشت سرتون، فرض کنید اگر آینه رو من اینجوری مثل دستم جلو میگیرم، جلوی صورتم میگیرم، فضایی که پشت سرم توی این آینه دارم نگاه میکنم و بهش میگیم میدان دید. اگه بخوایم میدان دید آینه ها رو مقایسه کنیم بچه‌ها، میدان دید آینه محدب به دلیل برجسته بودن سطحش
از همه آینه های دیگه بیشتره. بعد میدان دید آینه تخته و کمتری مربوط به آینه مقعره، به خاطر فرو رفته بودنش پرتوهای کمتری بهش برخورد میکنه. ولی سطح آینه محدب برجسته است، میدان دید زیادی داره در آینه بغل ماشین، در پارکینگ ها، فروشگاه های بزرگ، سر پیچ جاده ها. به این دلیله که حتما دیدین آینه هم کاملا حس کردید محدب بودن و برجسته بودنش، چون فضای زیادی رو نشون میده و ما میتونیم دید زیادی داشته باشیم و موقع حرکت کردن با ماشین دقت بیشتری کنیم. اینم از این. حالا آخرین سوال رو بگیم. سوال آخر میگه تصویر 1 ساعت عقربه‌دار، این خیلی تو تستا میاد، 4:50 داره تو آینه دیده میشه. پس تصویر رو داریم 4:50 میبینیم، میخوایم ببینیم ساعت چه عددی نشون میده. بچه یه نکته خیلی مهم رو من اینجا بگم که این سوالا براتون آسون بشه. 2 مدل این سوالا میتونه باشه. یا ساعتتون از 12 بیشتره، یعنی ساعت 1، البته ما میگیم 13، 14، 15، 16 این شکلی. یا ساعت شما از 12 کمتره. اگر ساعتتون از 12 بیشتر بود، ساعت داده شده رو از 24 کم کنید. اگر از 12 کمتر بود، بیایید از خود 12 کمش کنید. اگه این کار رو انجام بدیم به راحتی جواب پیدا میکنید. الان میگه 4:50، یعنی من باید از 12 کمتره، پس اینجا بنویسم 4:50 کم کنم. این میشه 10. اینم از 11 که کم بشه میشه 7:10. یعنی تصویر هر کدوم در آینه رو به این ترتیب با یه منهای خیلی ساده، به جای اینکه حالا بخواین یه کلمه شکل بکشین، آیا درست بگین یا نگین، به این ترتیب با این فرمول خیلی ساده میتونید به دست بیارین. امیدوارم از ویدیو امروز استفاده کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خدا نگهدار.